با تشبث رکتر دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین اهل‌دین عبدالله‌زاده و دستگیری وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان به فاکولتت فیزیکای دانشگاه تجهیزات نو لاباراتوری زمانوی وارد کرده شد. رهبریت مؤسسه عالی تعلیمی از دستگیری‌های پیوسته وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان اظهار منتداری می‌نمایند. تجهیزات مذکور امکان می‌دهد که تجربه‌ها در سطح بلند گذرانیده شده دانشجویان صاحب ملکه‌های عملی بیشتر گردند. مجموعه تجهیزات وارد گردیده از سه کمپلکس مهم عبارت است. یکم استند لاباراتوری برای آموزش زنجیر الکتری. این استند برای اجرای تجربه‌های گوناگون آید به قانونیت‌های زنجیرهای الکتریکی، چین‌کنی‌های جریان، شدت و مقاومت پیش بینی شده است. تجهیزات به دانشجویان امکان می‌دهد که قانونیت‌های اساسی الکتریک را در عمل آموزند. دوم استند آموزشی آید به تبدیلات انرژی نوری آفتاب به انرژی الکتر. این کمپلکس برای آموزش پرینسیپ‌های کار پنل‌های آفتابی و روند تبدیلات انرژی آفتاب به انرژی برق خدمت می‌کند. تجهیزات برای درس‌های مربوط به انرژتیک برقرار شونده امکانیت‌های مؤثر فراهم می‌آورد. سوم اسباب برای کاندنساسیای هوا. این اسباب مخصوص برای تجربه ها در ساحه فیزیکای مولکولوی و ترمودینامیکا پیش بینی گردیده روند کاندنساسیا و خصوصیت های حالت گازی را در سطح عملی آموزش می دهد. وارد گردیدن تجهیزات نو محیط تعلیمی عملی فاکولتت فیزیکا را باز هم غنی گردانیده امکانیت های آموزش فن های فیزیکا را وسیع می نماید. این اقدام به بالا برداشتن صفت تعلیم، گسترش تجربه آموزی دانشجویان و مؤثر گردانیدن اینفراستراکچور لاباراتوری مساعدت می نماید.